سورة قرآن يا غابها يا دقار سورة جانها به لب رسید زجران از زخم هر شهید ندا می شود بلند که التیام زخم شهیدان تا چند شیعه ناله ابن الحسن زند شیعه را پناه و نگهبان بیا بیا آقا تا کی گلان سو یه وحی پای شان خونین بود زخار مغیلان بیا بیا تا که تل خون دست و پا زنم جدد حسین با لب اتشایم بیا بیا یا صاحب الزمان تا کی مهار ناقه زینب به دست شم تا چند چشم فاطمه گریان فرمان درد اطرت و قرآن ظهور تو داروی زخمای فراوا یا صاحب الغوث و هم آقا رو صدا بزن یا صاحب الزمان با همه خدا حافظی
کرد چند بار ابی عبدالله ودا کردن با هر کس به یه طریقی ودا کرده هر کسی رو یه جورا رو کرده اما سخت‌ترین وداعی ابی عبدالله با خواهرش زینب هر کاری کرد این زینب آروم نمیگیره داداش همه دل خوشی زینب چون کجا داری میری آرومش میکنه زینبم جدم از من بهتر بود و رفت عزیز دلم مادرم زهرا بهتر از من بود و رفت بابام علی داداشم حسن هر زمی داشت آره عزیز دلم اما جدم رفت گفتم خدا سایه حسین را از سرم کم نکنه مادرم رفت گفتم همه دل خوشیم حسینه بابام علی رفت گفتم خدا حسین را برام نگه داره داداشم حسن رب گفتم هنوز حسین دارم همه کس من جایی دادم از موقعی که خوابی که ابی عبدالله برا چند لحظه مثل دیشب نوشتم چشمش رو هم رفت چشمو باز کرد ای بگو انا لله و انا الیه راجعون عمه سادات گوش میداد داداش چی داره میگه دلیل سال کردن آجام برا چی آیه استرجا خوندی از خواب پریدی هرمود دیدم توی دشتی سگهای درنده به من حمله می کردن بدنم و پاره پاره می کردن یه دونه از این سگه‌ها از همه درنده‌تر بود زینب دیگه دلشور امانشو بریده هر کاری کرد آرومش کنه آروم نشد لاجرم دست ولایت روی قلب خواهر گذاشت به اشاره امام دل آروم شد خب میخوایی بری برو دستت پشت و پناهت باشه همچی که مومد از خیمه بیرون بره ابی عبدالله خیالش آسوده شد زینب آروم گره اما زیاد از خیمه دور نشده بود این صدا ناله خواهر میاد محلل محلل
زینب بگو بذار تو این ودا تو هم شریک باشی. یبن الزهرا داداش لحظه ای سب کن. حبی عبدالله برگشت دید دیگر صاحب صدا و ناله خبری نیست، صداش نمیاد. برگشت دید خواهر رو زمین افتاده قش کرده. هر کسی حالش بد بشه بل آب رو صورت زیبار چه کنه. حسین سر زینب و رو زانو گذار قطر آتش گبی عبدالله رو صورت خواهر میچیگه. چشماشو باز کرد. خدا کنه مسیرم همین باشه. عزیز دلم زینبم مگه نگفتی برو؟ چرا دوباره گفتی برگرد؟ داداش دست خودم نبود، یادم افتاد اون روزای آخر مادرم وقتی میخواست از دنیا بره منو بغل گره. صدا زد دخترم کربلا نیستم، یه وصیت به جا مادر انجام میدی عزیز دلم. وقتی داداشت میخواست بره به جای من زیر گلوشو زینب زیر گلو رو بوسه زد، اما هنوز دلیلش برا خودش معلوم نیست. چرا مادر نگفت صورتشو ببوسم؟ چرا مادر نگفت پیشونیشو ببوسم؟ چرا نگفت دستشو ببوسم؟ تا مثل امروز وقتی اومد بالا چل زینب دلیلشو امروز متوجه شد، دید نانجیب تو گودال نشسته. بذار از این به بعدشو شعر بخونم، کارت سخت میشه. آی گلچین گل من لایق جز دیدن نیست، جرم پشمردگیش نه به تبر چیدن. سنگ ها سنگ ها فاصله تیغ و سنان را پر کرد، هیچ جای بدنش قابل بوسیدن.
کم تر از بوسه کم تر از بوسه به این حجم گلو کم لطفی آخه بوسه گاه علوی جای خراشیدن ناله های تو داره منو میبره سر این زبره آی نانجیب چکمه بردار از این سینه رها کن مویم بذار من بخونم حرمت کعبه من جز به پرستیدن زینت دوش نبی را همه بردید زیاد به خدا این بدن از دوانیدن خودش از داغ جگر سوز آتش سوخته خورشید برو موقع تابیدن به خدا بی عبدالله بیچاره شدم
شعر آسون ترینشو برات بیارم، اینقدر اذیت نشی، اینقدر گشتم میون شعرهایی که بهم دادن، چه بلایی سر این شاه غریب آوردی. چه بلایی سر این شاه غریب آوردی، که شناسایی او بسته به یک دیدن نیست، من زینب نتونستم بشناسمش، یه عم کنارش بودم، خود حسین صداش داد او خیه الیه، اشتباه نیومدی من حسینتم، مادرش موی کنان خاک به سر میریزد، مادرش موی کنان خاک به سر میریزد، دست و پا میزند و موقع خندیدن نانجیبا الان بسته هل هل کردن، همه دعوا همه دعوا سر یک پیراهن پاره شده، مبرش خاک زمین جامعه پوشیده، یه بیت رو میخونم، عاشورا نبود به مادرش زهرا هیچ موقع نمیگفتم، میگم و دیگه هم شعر برات نمیخونم، نمیدونم خودت میدونی و زینب خوب دل بده، خواهش میکنم گوش بده، بعد هر کاری خواستی پاش گریه کن ناله بزن، غارت او که کفاف همه لشکر ندهد، قارت او که کفاف همه لشکر ندهد، چارش ریختن و بردن و پاشیدن، صد بار تر ای تشنه لب عشق یه رو بوزه
وش ميدي بها بهزي الصوب زينب شديدة تولو تا غرور شي خواهد یه لحظه نتونسته بشینه یه نفس بکشه هی داره میدمه یه بار تا کنار بدن علی اکبر یه بار تا کنار بدن قاسم صد بار تا گودال اومده رفته هی داداش اشاره میکنه برگرد میگن یه نفر فقط دلش به حال حسین سوخ هلال اسمش میگه دیدم لبای ابی عبدالله داره به هم میخوره گفتم برم ببینم نکنه حسین داره نفرین میکنه اگه پسر فاطمه نفرین کنه عالم دگرگون میشه اونم از ترس جون خودش بود نزدیک کرد خودشو به گودال و الا اونم تماشاچی بود میگه نزدیک اومدم دیدم میگه آی لشگر جیگرم خیلی ها میزنن این بر اون بر روزه آتش رو ببرن تو حاشیه این حرف ها چیه حسین خود ابی عبدالله حضرت سکینه تو گودال اومد از لب شاید اون موقعی بود که دیگه از حلقوم بریده میشنید شیعتی مهما شرب تو ما از بنفذ کرونه خواستید آب بخورید منو یاد کنید هم سمعتم به غریبه هم شهیده فندبونی میگه گفتم هرچه باد آباد میرم یه قدری آب میارم موقش منم میکشم پسر فاطمه داره تشنه جون میده میگه رفتم به سختی سپرم و پر از آب کردم نزدیک گودال شدم دیدم اون حرومزاده داره از گودال بیرون میاد گفت کجا داری میری آب برا کی داری میبری گفتم مگه نمیشنوی داره میگه تشنمه دارم آب براش میبرم و بیهوده این همه زحمت کشیدی من سیرابش کردم دامن نحسشو کنار زد و ببین سیرابش کردم گفتم نانجیم تو که کار خودتو کردی چرا بدنت داره میلرزه سنگ دل تو چرا بدنت داره میلرزه گفت هلال گوشه گودال هیچ خانومی نبود
اما وقتی داشتم سر و از بدن جدا میکردم دیدم یه صدایی میاد، یکی میگه غریب مادر، جواب ناله فاطمه رو دادی یا نه؟ جواب ناله شو دادی؟ گوشه گودال هی میگو بنایه بنایه. Hey, Tashi Lala.